بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خالق یکتا و بهتا، درود و سلام بر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم. درود بر شما شاگردان نهایت عزیز. خرسند هستم که با شما هستم و همچنان شما خرسند هستم که با شما از طریق چینل یوتیوب پانتون در کنار شما هستم. چینل یوتیوب ما هستم پوهان تون. شما وارد چینل یوتیوب ما شوید، درس‌های ما رو تعقیب بکنید، سوالات و پیشنهادی که داشته باشید با ما شریک بسازید از طریق کامنت ها و ما مشکلات شما را برطرف کرده و با سوالات شما و پیشنهادات شما پاسخ گو باشیم. قسمی که در درس اول بر شما گفتیم حرکت یک بودی را خواندیم، حرکت یک نواخته، حرکت غیر یک نواخته و همچنان موقعیت و امروز در درس دوم ما که فزیک صنف 9 است تغییر موقعیت اجسام میخوانیم. تغییر موقعیت اجسام قسمی که بر همه شما معلوم است. یک جسم زمان تغییر موقعیت میکنه که یک مبدا شروع به حرکت بکنه، یک مبدا شروع به حرکت بکنه. یک جسم مثلا یک جسم موتر اگر بوده باشه، زمان موتر ما حرکت میکنه به یک نقطه ای میره که همونجا چی باشه؟ مبدا باشه. از مبدا شروع به حرکت کرده باشه. یک مثال در نظر میگیریم. مثلا یک موتر در نظر میگیریم. اینجا چی است؟ یک خانه است. خانه است و یک موتر اینجا چی داره؟ موقعیت داره. موتر در نقطه بی موقعیت داره و اگر ما بخواهیم همین موتر ما را از بی به ای انتقال بدیم، درست است؟ از بی به ای چی کنیم؟ انتقال بدیم، یعنی تغییر موقعیت بکنه. خب موتر ما از اینجا خانه بود، نه این چی است؟ خانه که است مبدا است. خب موتر ما از مبدا در این نقطه قرار داره، یک قدر فاصله داره از خانه، از بی به تغییر موقعیت میکنه. پس ما چه قسم تغییر موقعیت از این پیدا بکنیم؟ میگه تغییر موقعیت ما از نقطه بی تا ا، درست است شاگردان نهایت عزیز؟ مساوی با چی است؟ فاصله مجموعی، یعنی از مبدا تا نقطه ا که چی است؟ موتر تا آخرین نقطه حرکت کرده. مبدا ما اگر او بوده باشه، او ا، درست است؟ او ا منفی چی؟ منفی فاصله که خود موتر از اول قرار داشت، او بی. فاصله که خود موتر چی در همین موقعیت قرار داشت. این رابطه است که ما تغییر موقعیت اجسام پیدا میکنیم. امروز یک مثال در نظر میگیریم شاگردان نهایت عزیز. یک مثال در نظر میگیریم. براتون میگم یک موتر از مبدا ای چی است؟ از مبدا با فاصله 5 متر قرار دارد. اگر موتر ما از این نقطه که قرار دارد به یک فاصله مشخص تغییر موقعیت پیدا بکنه، از سی بچه مثلا تا دیره تغییر موقعیت بکنه، پس تغییر موقعیت ما از کدام رابطه پیدا میکنیم؟ تغییر موقعیت سی تا نقطه دی را پیدا بکنیم. از سی تا نقطه دی تغییر موقعیتش چی است؟ در صورتی که فاصله مجموعی ما چقدر باشه؟ 20 متر. امروز چی میکنیم؟ گفت پیشتر که به خاطر پیدا کردن یعنی تغییر موقعیت، درست است؟ سی دی گفتیم سی دی ما مساوی میشه به فاصله مجموعی او دی مکمل مجموع فاصله او دی منفی فاصله که موتر در مبدا قرار داره، فاصله که موتر در مبدا قرار داره او سی. او سی. خب شما امروز میگیم فاصله سی دی ما مساوی بشه او دی چقدر است؟ او دی 20 متر منفی او سی چقدر است؟ 5 متر. خب در نتیجه میگیم
فاصله که موتر با تغییر موقعیت کرده 20 که 5 رفت 15 متر. پس گفته میتونیم که وقتی که این مبدا بود موتر ما در این نقطه قرار داشت و این موتر از این نقطه به نقطه دی چی کرد؟ تغییر موقعیت کرد. شکران نهایت عزیز. ما اگر خواسته باشیم همین فاصله تغییر موقعیت از این ما پیدا بکنیم از کدام رابطه؟ از رابطه ای که میگیم همین فاصله تغییر موقعیت ما مساوی میشه با چه؟ فاصله مجموعی، یعنی از جایی که مبدا قرار داره تا آخرین نقطه، جایی که موتر با اونجا میرسه، منفی چه؟ فاصله ای که موتر اول وجود داشت اونجا. فاصله مجموعی ما 20 متر است. از 20 متر ما که فاصله که موتر مقرر داشت 5 متر کم کردیم، 15 متر باقی ماند. خدا کنه که شما فهمیده باشین. و همچنان تغییر موقعیت از رابطه فیثاغورس هم پیدا کرده میتوانیم. چه قسم؟ امروز من شما یک مثال کار میکنم. خوب متوجه باشین. میگه اینی چی هستن؟ احمد هستن. احمد است. میگه اگر محمود به طرف شرق احمد به فاصله 3 متر، محمود از احمد به فاصله 3 متر قرار داشته باشد و همچنان علی از محمود، علی چی؟ از محمود، علی از محمود چقدر فاصله داشته باشد؟ مثلا 4 متر فاصله داشته باشد. پس شما فاصله علی احمد چی کنین؟ پیدا کنین. فاصله علی با احمد و پیدا بکنین. ما با استفاده از قضیه فیثاغورس هم میتونیم تغییر موقعیت اجسام چی کنیم؟ دریافت کنیم. میگه وقتی که محمود ما از احمد 3 متر فاصله داشته باشه و علی هم از محمود 4 متر فاصله داشته باشه، پس فاصله علی با احمد چقدر است؟ با استفاده از قضیه فیثاغورس. قضیه فیثاغورس بر ما بیان میکنه. میگه مربع وتر، یعنی مربع اینمی وتر، اگر اینا x بگویم، اینا a بگویم و اینا هم b بگویم، یا مثلا اینا c بگویم، درست است؟ میگه که قضیه فیثاغورس میگه که اینمی مربع وتر یعنی c مربع وتر c مربع میگه مساوی میشه با مجموعی مربع‌های اضلاع قائم، یعنی ایزل جمع ایزل مساوی میشه با وتر. یک قضیه فیثاغورس است. میگیم سی مربع مساوی میشه با چه؟ ا مربع ایزل ا مربع جمع ایزل b مربع. این چی است؟ قضیه فیثاغورس است. ما تغییر موقعیت از این رابطه هم پیدا کرده میتوانیم. این چی کار میکنیم؟ میگیم خب در نتیجه حالا ما این رابطه علی با احمد پیدا میکنیم. خب تغییر موقعیت علی با احمد، میگیم تغییر موقعیت علی با احمد ما چی است؟ مثلا با سی بود، نه سی مربع مساوی میشد تغییر موقعیت احمد که محمود از احمد چقدر است؟ محمود از احمد چقدر فاصله داره؟ 3 متر مربع، درست است؟ میگیم 3 متر چی؟ مربع جمع فاصله که محمود کتیانی چقدر فاصله داره؟ 4 متر مربع. 4 متر مربع. خدا چی کار میکنه؟ میگه 3 مربع ما مساوی میشه 3 را که مربع بکنیم، یعنی 3 به نفس خودش 2 مرتبه ضرب میخوره. 3 9 متر مربع جمع 4 را که مربع بکنیم 4 16 متر مربع. خب شاگردان نهایت عزیز 3 مربع ما مساوی میشه 9 را همراه 16 جمع میکنیم، چند میشه؟ 9 16 25 میشه. 25 متر مربع. از اطراف چی میگیریم؟ جذر میگیریم تا که 3 مربع و از جذر خلاص شود. خب از اطراف که جذر گرفتیم میگیم در نتیجه 3 مربع را که جذر گرفتیم، 3 مربع را که جذر گرفتیم درجه جذر که خود جذر چی میشه؟ خلاص میشه.
درجه جذر که جذر خلاص شد تنها چی میمونه؟ سی میمونه. سی ما مساوی میشود بعد اگر از 25 که جذر بگیریم جذر متر قطعی جذر از خلاص میشه و جذر 25 چند میشه؟ جذر 25 اینجا پیدا میکنیم جذر 25 5 میشه 5 25 صفر باقی جذر 25 چند شد؟ 5 شد. پس میگیم سی ما مساوی میشه و 5 اینجا جذرش که خلاص شد تنها متر باقی میمونه 5 متر. پس میگیم که علی از احمد چه قدر فاصله داشته؟ 5 متر فاصله داشته. اینو گفتیم تغییر موقعیت ما میتونیم همچنین با استفاده از یک فیته مثلا کتی فیت متر میکنیم میگیم از این نقطه تا اونجا علی میگیم چی محمود از علی که متر کردیم میگیم 4 متر فاصله داره طریق رسان و همچنان با استفاده از رابطه هم میتوانیم چی بکنیم؟ تغییر موقعیتی اجسام پیدا بکنیم. خب شما بکنیم به حیات عزیز و برانقدر این بود تغییر موقعیت اجسام ما که مبدا ضرور بود و با دو قسم هم طریق از طریق فیته یا متر ما میتونستیم این را پیدا بکنیم و هم از طریق قضیه فیصال قرص. شما بکنیم به حیات عزیز اگر شما سوال پیشنهاد داشته باشین از طریق چینل یوتیوب ما سوالات و پیشنهاداتون را در کامنت بنویسید و ما سوالات شما را خوانده و سوالات شما پاسخ ارائه میکنیم و چینل یوتیوب ما هست چینل یوتیوب پوهنتون. خب تشکر از شما وقتتان خوش. خدا نگهدار.